الو. الو راکشی، چرا هنوز بیرون نیومدی؟ من بیرون کالج منتظرتم. چرا منتظری؟ مگه من بهت گفتم منتظر باشی؟ ولی منم هم نکردی. حالا چرا عصبانی میشی؟ اصلا به تو چه ربطی داره؟ دیگه بهم زنگ نزن، دنبال منم راه نیفت. راکشی یه لحظه به من گوش بده. ببین چشمای من نمیتونه فریب بخوره. قلبم قبول نمیکنه که اون بیقراری که توی چشمای من هست توی چشمای تو نیست. اون حسی که من نسبت بهت دارم تو نسبت به من نداری. چرا اینطوری رفتار میکنی؟ اصلا تو برگرد خونه، من امروز کالج نرفتم. چرا؟ اینو دیگه برو از داداشت بپرس. اشرت. بله. ترشی و سالادم کنار غذا بیار. اگه میدونستم الان میای خب درست میکردم. درست کردنش که برات زمان نمیبره. نه نمیبره. بیا تو هم بشین. بیا غذا بخور. زن داداشت با زحمت‌های فراوون غذا درست کرده. داداشم جا شما چی کار داری میکنی؟ حرفای مامانم اصلا روتون تاثیر نذاشت. منظورت از این حرف چیه؟ چرا داری با این لحن با هم صحبت میکنی؟ مغازه عمو فیض رو ورشکست کردین راحت نشدین؟ حالا داری مانع کالج رفتن دخترش هم میشی؟ این چه حرکت حقیرانه‌ایه؟ با من درست حرف بزن. به خاطر یه غریبه به داداش بزرگترت بی احترامی میکنی؟ اون مرده نمیدونم پیش مامان چه حرفایی زده. حالا تو رم پر کردن؟ نه اونا هیچی نگفتن. من از ندیمینا شنیدم. خواهرشم با همون سرویس میره و به ندیمم گفتین که بره و راننده سرویس رو تهدید بکنه. آره بهش گفتم اگه با غیرت باشه نمیذاره خواهرش با اون سرویس بره. غیرت رو که نمیدونم ولی آره انسانیت حتما داره. اون واقعا دیگه خواهرشو با اون سرویس نمیفرسته و خواهرشو دختر عمو فیض هم با یه سرویس دیگه میفرسته. این رفتار اصلا مناسبتون نیست. باید خجالت بکشی. بی تربیت بی غیرت. تو من زبون درازی میکنی ها؟ بذار مامان بیاد. به خاطر محبتای اونه که این جسارت‌ها رو پیدا کردی. آخه این جلوی مامانم همینجوری رک جواب میده و جلوی هیچ که مراد نمیکنه. این پسر چرا زودتر عروسیشو برگزار نمیکنید؟ ببین چی میگم. وقتی این پسر اینجوری با اعضای خانواده‌اش رفتار میکنه معنیش اینه که به زن نیاز داره. وقتی زن بگیره اونه که لوس بازیاشو تحمل میکنه. دیگه بشرا میدونه اون شما خدای